سبق نمبر 11 زبر زیر پیش نون صاد را نون زبر نا صاد زبر صا را زبر را نصارا ضاد را با ضاد زبر ضا را زبر را با زبر با ضربا را فا عین را زبر را فا زبر فا عین زبر ع رفع الف خا ذال الف زبر ا خا زبر خا ذال زبر ذا أخاذ عین میم لام عین زبر ع میم زبر ما لام زبر لا عمالا کاف با را کاف زبر کا با پیش بو را زبر را کبورا واو سین عین واو زبر وا سین زیر سی عین زبر ع وسیع را زا قا را زبر را زا زبر زا قاف زبر قا رزقا دال را سین دال زبر دا را زبر را سین پیش سو دراسو حمزه میم را حمزه زبر ا میم زبر ما را زبر را امارا قاف الف لام قاف الف زبر قا لام زبر لا قال کاف با را کاف زبر کا با پیش بو را زبر را کبورا